قبل از این که فتنه ایجاد بشه من خاطرم هست به خیلی از لیدرها میگفتم موج اهانت به مقام معظم رهبری در دانشگاه ها داره روز به روز بیشتر میشه. دقیقاً 1 سال قبل از فتنه گفتن آقا خود آقا گفته اگه کسی به من اهانت کرد کاریش نداشته باشید. گفتم بابا آقا که باید اینو بگه. آغاز پیغمبر داشت میرفت، امیرالمومنین دنبال پیغمبر بود، نوجوانی بود امیرالمومنین، شروع کردن سنگ زدن به پیغمبر اکرم. بچه‌ها مشرکین تحریکشون کرده بودن این پیغمبر رو بزنید. آقا رسول الله رو سنگ میزدن. خب پیغمبر برمیگشت مثلا سنگو میزد به بچه‌ها یا دعواشون میکرد؟ نه. امیرالمومنین از راه رسید، سنگ‌ها رو برمیداشت، رد الحجر من حیث جا. هر کسی سنگی پرتاب کرده بود که به رسول الله میخورد، در روایت داره امیرالمومنین سنگو برمیداشت به خودش میزد. پیغمبر فرمود علی جان چیکار میکنی؟ فرمود هر کسی به شما سنگ میزنه سنگو به او برمیگردانم. رسول الله نفرمود نکن علی، علی باید وظیفه‌شو انجام بده. ما موظف بودیم از این حریم دفاع بکنیم. وقتی اینها تونستن تو فضای دانشگاهی یعنی جوانان یه حرمت شکنی بکنن به مقام معظم رهبری و اتفاقی نیفته، قاطبه لیدرهای ارزشی و انقلابی بگن امروز روز دفاع از آقا نیست، فعلا ما موضعمون تضعیف میشه بخوایم توی این قصه وارد بشیم. نتیجه چی شد؟ دشمن پا رو فراتر گذاشت، رفت به اهانت به امام حسین وارد شد. کی میخواد این خسارت رو جبران بکنه؟ مقام معظم رهبری فرمود جریان فتنه نظام رو برد لبه پرتگاه سقوط و سراشیبی.